آقا به نظرم دارین معتاد این مسکن و چای قوی میشین. تو شرکت که همه چی خوبه. اگه ناراحت نمیشین یه چیزی میتونم ازتون بپرسم؟ توی خونتون همه چی خوبه؟ آره خونه همه چیز خوبه. فقط این میگرن قدیمیه که هر از گاهی عود میکنه. آقا حتما پیش یه متخصص خوب بریم. این سردردای همیشگی اصلا خوب نیست. باشه. این پرونده رو بدید آقا رضی تا بررسی کنه. بله آقا حتما. همه چیز بستگی به تقدیر آدم داره. تو تقدیر آدمی مثل اسین دختر خوبی مثل الینا بود و من که حتی از سایه دختران فرار میکردم، تقدیرم با چه آدمی گره خورد. یه دختر مثل هنا. آخه اون طلا دست الینا چطور رسید؟ از بس فکر کردم مغزم داره منفجر میشه. و منصور اگه توی این قضیه تو و زنت دست داشته باشین، هر دوتون رو زنده نمیذارم. من آروم نمیشینم. خاله جون، من و شهزاد امشب یه عروسی دعوتیم و من خیلی هیجان زدم. اون روز تو عروسی چقدر زیبا شده بودی و گردنبندت. تو خونه ما از همون روز راجع به گردنبند الینا صحبته. واسه همین شهزاد به هم سفارش ویژه کرد که با اون ساری سفیدت همون گردنبندی رو بپوش که اون روز الینا پوشیده بودتش، چون به اون لباس خیلی میاد و من نتونستم جواب رد بدم. من بهش گفتم جدیدش رو میخرم و عکساشو دارم، ولی اون گفت چه نیازی به جدیدش هست؟ الینا همسر اسین و فامیلمون میشه. از فامیل میشه چیزی رو خواست و خجالت نداره. برای همینم من اومدم اینجا. نمیتونم گردنبند بهتون بدم. مامان چجوری اونو بهش بدم؟ ای بابا الینا، تالار عروسی همین نزدیکه. 4-5 ساعت بیشتر طول نمیکشه. اونجا زیاد نمیمونیم. موقعی برگشتن با شهزاد برش میگردونیم. زنده داشت راستشون طلای مورد علاقه اسینه، پس من نمیتونم بهت بدم. و راستش ما وسایلمون رو به کسی قرض نمیدی. خداوند همه چی بهتون داده ماشاءالله. بعد شما اینجوری جواب رد میدین؟ من نمیخواستم اینجا بیام. فقط به گفته شهزاد اومدم. باشه الینا، این برای من هیچ مشکلی نداره. اما شما فکر کنین من وقتی خونه برم و به شهزاد این حرفو بگم و شهزاد به اسین اینو بگه، اسین یه جوری فکر نکنه که پیش الینا این همه طلا هست و اینکه الینا اون طلا رو بزنه دوست صمیمی اسین نداد، بین شما سوء تفاهم ممکنه پیش بیاد. معذرت میخوام، اون طلا رو نمیتونم بهتون بدم. دخترم اون درست میگه، طلای خیلی گرونیه، چطور میتونه راحت به کسی بده؟ ای بابا خاله، شما لطفاً منو خجالت ندین. من اصلا مشکلی ندارم. من به شهزاد گفته بودم که دوستای خیلی زیادی دارم و میتونم از یکیشون بگیرم و راستش تموم طلاهای من و شهزاد توی بانک گذاشته. من بهش گفته بودم که یه عالمه دوست دارم و از یکیشون میتونم بخوام، ولی اون گفت که از همسر آینده دوستم برو بخوا. فقط همینقدر بود دیگه. حالا اشکالی نداره. از دیدنتون خوشحالم. باشه دخترم. خداحافظ.